مرکز بهبودی تارزانا به آدرس 5650 رسیدا بلوار در شهر تارزانا، تارزانا ریهابیلیتیشن سنتر، آماده پذیرایی و نگهداری از سالمندان عزیز شما با کادر فارسی زبان به طور شبانه روزی می باشد. 818-881-4261. دکتر شیرین نوروی، روانشناس بالینی، در این مرکز نیز یار سالمندان عزیز شما می باشند. درود گرم من را هر کجای گیتی که هستید بپذیرید. امیدوارم خوب باشید و بیننده برنامه ما. این برنامه روزهای پنجشنبه به طور زنده پخش میشه و روزهای دیگه تکرار میشه که ساعت رو بهتون میگم. اگر پرسشی دارید در رابطه با خودتون، عزیزانتون، دوستانتون، یارتون و خودتون، بیش از هر چیز میتونید تماس بگیرید و در خدمتتون باشم. امروز یه مقدار راجع به بچه‌ها میخوام سوال جواب بدم و در رابطه با اریکسون که مراحل هشتگانه رشد شخصیتی رو در روانشناسی به وجود آورد و این زندگی اریکسون 1902 تا 1994 بود، 92 سال عمر کرد و او در شهر فرانکفورت کشور آلمان به دنیا آمد و از والدینی به دنیا آمد که ازدواج نکرده بودن و از دانمارک به آلمان اومده بودن. درست یک ماه قبل از تولدش پدر خانواده رو ترک کرد و هیچ وقت هم مادر راجب پدر به اریک صحبتی نکرد، حرفی نزد و اصلا انگار نه انگار، تا اون که به یک پزشک اطفالی که اریک رو می برد آشنا شد، رابطه عاشقانه ایجاد شد و با هم ازدواج کردند. اریکسون از هویت خودش نمیدونست، از زندگی خودش نمیدونست و حتی تا 37 سالگی هیچ چیزی از زندگی خودش نمیدونست. بعد وارد آمریکا شد و اریکسون یا هامبرگر اریکسون رو انتخاب کرد برای نام خودش. بحران هویتی بسیار زیاد داشت و برای همین این stages of life رو روش کار کرد. حالا بقیه زندگیشو بعدم براتون میگم که چقدر موفق شد. حتی پسری که پدری نداشت، خبر نداشت و بسیار زندگیش سخت بود، در دانشکده به تحصیل پرداخت و تحصیلات عالیه گرفت و در 25 سالگی بهش پیشنهاد تدریس دادن تو دانشگاه و از دوستان بسیار نزدیک فروید بودش و فروید هم بیمارانی رو که از سراسر دنیا جذب میکرد، روانکاوی میکرد، از اریکسون هم کمک میگرفت. خب البته بعدن یه مسائلی پیششون اومد، ولی به طور کلی در جلسات خود فروید بود. آنا فروید دخترش بودش، به روانکاوی کودکان پرداختن و بسیار تونستن تغییر عظیمی در علم روانشناسی و اون مراحل زندگی بچه ها به وجود بیارن که مقداری با مراحل فروید فرق داره که سر فرصت شد براتون توضیح میدم. جانم بفرمایید. الو، سلام. سلام خانم مینا، الان خیلی وقتی رو خط هستن، اولین نفر جواب میدم، به ترتیبم کسایی که زنگ بزنن جواب میدیم. جونم بفرمایید نازنین. خوبه خانم دکتر، حالتون خوبه؟ خیلی خوبم، خیلی خوبم. شما هم خوبی؟ روزتون بخیر باشه. قربونتون برم، مرسی، سلامت باشین. خانم دکتر، من قبلا تماس گرفته بودم دیشب، می‌خواستم در تو مفاس که مطرح کرده بودن در تو آشنایی که با آقا داشتم به مدت 7 سال بعد به هم خورد و به کسی منو تو این رابطه نجات داد و در واقع به عنوان تکرگاه برای من شد. به مدت 40 روز با ایشون سپری کردم و دیدم که خب مثلا خب خیلی محاسن اخلاقی خوبی دارن و به نوعی برای من تکرگاه بودن. بعد از اون فکر نمی کردم که اصلا، چون بچه داشتم، فکر نمی کردم اصلا جدی باشه این موضوع. من فکر کردم که مثلا این موضوع جدی تلقی کردم و رو همین حسابی مقدار منم خب خودم بهش احساس داشتم و که شما به من گفتین که اگه ایشون به شما احساس داشتن نباید وقتی میبودن ایران مثلا میرفتم چه خانوادهشون. حالا نه من به شما گفتم شما اشتباه کردی با یک مردی که ازدواج کرده
رابطه ایجاد کردی، این رو گفتم، و در مورد رابطه اولت که از 29 تا 36 سال، بله، و در رابطه با رابطه اولت که 29 تا 36 سالگی بود با یک مردی که اخاز بود، اخازی کرد، پول شما رو گرفت و گفت خواستگاری میام و فلان، و به هر حال شما شکایت کردید و گفتم در هر دو صورت شما آدمی هستی که زود باوری، خوش باوری، ساده ای، ضعیفی، حرمت به نفستو میخوای از دلم رو خودش کار کنه و قوی بشی و از کودکیت خیلی اینا سرچشمه گرفته. بله، در واقع اکسون رو داشتم میگفتم، اصلا مراحل رشد بگم، بگو ببینم چه خبره. بعد هم در رابطه با کودکی از من پرسیدین، گفتین که یه مقدار بیشتر توضیح بدم. من کودکی خیلی بدی نداشتم، مثلا خب یادم خیلی خوشحال بودم وقتی مادر زایی بودم، خیلی زن، یعنی واقعا باشون خوشحال بودم چون خیلی من اول نوه بودم و دوست هم داشتم. ولی خب مثلا پدرم گاهی با هم خوشم، مثلا جوری منو میزد که مثلا گاهی بینیم خون میامد، یعنی برای تا بینیم هم میامد و حساس بودم موقع بچه بودم. یا مثلا مادرم همچه عصبی بود. از زمان کودکی هم من یادم که بین من و بردم یه مقدار فرق میذاشتم. مثلا من آدم بسیار جاه طلب واقعا، مثلا یادم بودم که یه تصمیم بگیرم واقعا انجامش میدم، مثلا ارادم خیلی خوبه، ولی که میگم مثلا یه جوری گاهی با من رفتار میکردم، مثلا خودم رو گاهی مثلا گم میکردم، فکر میکردم اونو بیشتر از من دوست دارن، یا مثلا اون حقوقی که فکر میکردم باید به هم بدن به خاطر اینکه اون جنسش مربوط، مثلا بیشتر به اون حق میدادم، و من همیشه از این موضوع ناراحت و غمگین بودم و بارها بارها بهش بود مطرح کردم و حتی مشاورم اوزم رفتم، میگفتن که مثلا مشاورم میگفتن که خب مثلا خانواده هایی که مثلا من پدرم از شهرستان مثلا اومده بود تهران با مادرم ازدواج کرد، میگفتن مثلا شهرستانی یا واقعا اینجوری هستن، این حالت رو دارن. ولی من به مرور زمان خودم به خودم ثابت کردم و سعی کردم یه مقدار مستقل تر بشم، ولی باز با این حال همیشه هم خب میخواستم ازدواج کنم که مثلا مستقل تر بشم. متاسفانه خب نشد، اون چیزی که میخواستم نشد و خیلی سختی و اذیت ها کشیدم، بخاطر اینکه ما تو ایران مشکل کنکور داری، مشکل نمیدونم، ما اون موقع دهه 60 اینطوری بودیم، مشکل کنکور داشتی، مشکل نمیدونم همین مسئله خانوادگی بود، نمیدونم دانشگاه بود که مثلا سیستم های مثلا اشتباه و غلطی رو، چون واقعا دانشگاه اصلا تو ایران جا نیافتاده بود، حالا تو رشته ما و دانشگاه ما اینطوری بود، خیلی بچه‌ها اذیت شد. کاری ندارم، حالا این از مسائل جانبیه هستش که تو زندگی من تاثیر بود. بعد مادرم مثلا من یادم، من موقع در واقع داداشم مثلا، من مثلا مهمون دعوت میکردم مثلا حقو به ایشون میداد، میگفتش که مثلا اشکال نداره ایشون هم بیا تو مهمونه شما شرکت کنه، من مثلا میگفتم من بچه بدم مثلا خب خودم تصمیم بگیرم، من نمیخوام الان مثلا ایشون که پسر تو جمع دختر وارد شه، مثلا سر این مسائل با ما اختلاف ایجاد میشد، مثلا حق به داداشم داد. یا مثلا فرض کنین داداشم مثلا من رو گوهن به این دست رازی میکردم و کتکم میزنم میزدم و من واقعا به اینقدر برمیخورد، اینقدر به قبرم برمیخورد، یعنی واقعا دوست داشتم برم زیر زمین آب بشم که چرا مثلا من که بچه بزرگترم مثلا من جلوی برادرم جوری دوستانه برادرم مثلا من رو کوچه کرد. از این مسائل خیلی ناراحت میشدم، احساس بدی میکردی. بچه چی بودی؟ بعد خدمتتون عرض کنم کلن بچه چی بودی؟ زود رنج بودم، ناراحت. خب برای اینکه احساس بدی میکردی، یک کلن بچه اکتیف بسی اکتیف بودی، ده. فعال بودی، سن بازیت بوده به خصوص خیلی اون وقت برادرت چقدر اختلاف سن داره با شما؟ ما 4 سال با هم اختلاف سن بیشتر نداشتیم. شما 36 الان هستی، ایشون 40. ایشون 32 سالش. آه شما بزرگتری. آها. بله. آها. واو. اوکی. خب از چند سالگی یادته که آزار دیدی؟ به خصوص تو نور جوانی، یعنی از کلاس 5 من یادم، کلاس 5 که بودم مثلا این مسئله شروع شد.
و در نوجوانی ادامه داشت و دیگه بعد از اون دیگه مثلا حتی داداشم مثلا چند وقت پیش ناراحت بود بهم گفتش که آره تو من حسودی، در حالی که یعنی واقعا واقعیتش اینه که من از اون خیلی محاسن بیشتری داشتم، ولی همیشه چون مثلا یه تبعیض من حس میکردم. مثلا من یادم مثلا توی رشته ریاضی مثلا من با اینکه دختر بودم مثلا خیلی شجاعتم بیشتر بود، مثلا همیشه تلاشم بیشتر بود، ولی مثلا مامانم اینا میگفتن نه تو مثل برادر درس خون نبودی، در حالی که داداش من اصلا معدلش با من خیلی فرق نمیکرد، خیلی مثلا نمراتمون هست. مثلا مامانم همیشه آره داداشه تو خیلی حرفوش کن بود، تو اصلا حرفوش کن نبودی، در حالی که واقعا من یه بچه‌ای بودم، خیلی آدم اکتیوی بودم، بسیار کنجکاو بودم، بسیار بیژگدی میگم مثلا آدم بودم که شیطون بودم، واقعا نمیگم همه اینا اوکی بود، ولی به هر حال آدمی بودم که مثلا یکی به محبت میکرد مثلا با هم صحبت میکرد. پدرم خب خیلی آدم منطقی بود، روم کار میکرد و من خیلی مطیعش بودم. Okay. ولی مادرم مثلا همیشه یه جور انگار مثلا این موضوع رو میخواست از دستان راه راحت شد، مثلا جوری بودش که من برادرم بنده خدا الان خارج از کشور داره درس میخونه اونجا و کار میکنه، اون موقع که مثلا ایران بود مثلا بنده خدا منو میرسون برای شنا اینا، مثلا منو میرسون کلاس هم، یعنی اونم حتی مثلا من میخواست کمک کنه، میدید که من آدم بسیار پشتکار بالایی دارم و مثلا با پشتکار خوبی هستم و ارادم قویه، باز من کمک کنه. مثلا مامانم هیچ وقت، البته من نمیخوام از الان مثلا بهش چیزی ندارم، ولی معلومه اینا برای من به چشم میومد. دقیقاً این کوتاهی میکردن. کوتاهی میکردن. ببین، ما یکی از مراحلهای رشد ارکسون رو نگاه کنیم، شما وارد مرحله چهار هستید، اون زمان 6 تا 11 سالگی که میگی دبستان بود، اول رو من صحبت میکنم که چقدر میتونه اثر بذاره روی بچه های مرحله رو برای همه دارم میگم. مدرسه شروع میشه از تقریبا 5-6 سالگی تا 11 سالگی و بچه ها حس غرور نسبت به خودشون دارن، تواناییاشون بینن، حالا اگر یک مادر و پدر و خانواده و یا یک آموزگاری داشته باشن که تشویقشون کنن، راهنماییشون کنن، محبتشون کنن، با مقایسش نکنن با برادر و خواهر و بچه‌های دیگه و اونا هست. من واقعا از این حالت ها خیلی بدم میومد. بله حق داشتین عزیزم. اون مراحل حس شایستگی و من توانمندم، دیروز بهتون گفتم ناتوانی داری، قدرت نداری، نمیدونی خیلی چیزا رو. پس اون موقع ها که با همسالای خودت بودی، تو مدرسه بودی، میمدی خونه، اون حالتهای کامیابی و شادی و خوشحالی که ارکسون صحبت میکنه که به آدم یاد میده که چجوری نیرومند باشه، چجوری قادر باشه مسائل بحرانها رو حل کنه تو زندگیش و خودش رو شایسته بدونه، حرمت به نفس داشته باشه، اینا از تو گرفته شده. به همین دلیل در دو رابطه‌ای که به من گفتی، در دو رابطه‌ای به من گفتی که شکست خوردی، در واقع دو رابطه‌ای بود که تو خودتو نمی‌دیدی، قدرت‌های خودتو نمی‌دیدی، توانایی خودتو نمی‌دیدی. پس ما داریم می‌بینیم که اون نقشی که تو الان داری نقشی بوده که اون موقع گرفتی. خب حالا داری آگاه میشی، میخوای نقشتو تو زندگی با روانشناسی، چندین سشن، چندین کلاس، چندین قسمت خودت رو به اصطلاح عوض کنی. حالا مرحله بعدی که مرحله پنجم هستش، مرحله پنجم رشد روانی ارکسون هستش، هویت در برابر سردرگمیه که بین 11 تا نوجوانی پیش میاد. به 11 تا نوجوانی برای تو چی پیش اومد؟ اون دبستانت بود، فهمیدیم، اونجا که میخوای کشف استقلال کنی، اونایی که میخوای به جایی برسی، کاوش داری، سعی داری، تلاش داری، پشتیبان میخوای، اون موقع چطوری بود زندگیت؟ چقدر استقلال داشتی؟ چقدر کنترل داشتی؟ من یه دوستی داشتم. بله استقلال، من کلن آدم آزادی طلب و اصلا همین الان شما همینطورم، من اصلا کلن عاشق آزادی هم، اون موقع هم همینطور بودم، منطقه مثلا یه جورای سرکوب میشد انگار. مثلا من یه دوستی داشتم، مادر پدرم میگفت این ایشون مثلا مناسب نیستن و اینا،
میگفتن خانواده زیاد جالبی ندارن. مثلا خب من میدیدم که خب من توی دوران خب به هر حال بلوغ یه جوری که آدم همش یه حالت سرکشی داره، من مثلا گفتم نه من میخوام مثلا با معصومه بریم یه دونه خونه مستقل بگیریم با هم دیگه زندگی کنیم. چند سالت بود؟ اصلا چند سالتون بود؟ 17-18 ساله بود. عجب. خب مثلا گفتم من میخوام اصلا با ایشون برم با هم دیگه دوتا با هم دوتایی میخوایم خونه بگیریم، اصلا دوستم از صبح تا شب با این باشم، دوستم تمام زندگیم با دوستم باشم، مثلا انقدر دوستش داشتم. ولی دریغ از این که اصلا یک مثلا یه آدمی هم بودم که اصلا پا به کارهای خلاف مثلا اهل پسر یا مثلا اهل مثلا دوست پسر نمیدونم کار خب شده مثلا تست کرده باشم کارهای خلاف تا حدی، ولی قشن حد تو خودم میدونستم، همیشه خودم همیشه میکشیدم که نه هیچ وقت نشده راه راست رو مثلا بذارم مثلا راه خلاف رو برم. و همیشه یعنی من میدونم اگه مثلا اون موقع منو و من آرزوم بود اون موقع مثلا 18 سالگی مثلا میرفتم خارج از کشور و توی دانشگاه درست حسابی درس بخوندم، یعنی واقعا اینو در خودم میدیدم اون موقع، یعنی واقعا احساس میکنم اینجا انرژیم خیلی تلف شده. ولی به من میگی که اون دورانی که ما میگیم دوران بحران، من که هستم، چه میکنم، چه میخوام، که در واقع به سلامت روان شما بستگی داره. داری میگی که 17 ساله در ایران میگفتی من میخوام با این پسر برم زندگی کنم، این چه اعتقادی بود؟ این چه روشی بود که تو داشتی؟ نه دختر من فکر کنم با پسره، با دوستم. خب دوستت چه شایستگی داشت؟ خب ببخشید، دوستت چه شایستگی داشت؟ من میدیدم که چطوری بود من درک نمی کردم احساس. ببینید دوست من اون موقع مثلا از یه خانواده خیلی معمولی بود، خب خودش مثلا دختر خوبی بود، مهربون بود، مثلا میدیدم که باهاش رویم جوره و خب خیلی شیطون بود اونم. مثلا اون البته شیطونی ما با هم فرق میکنه، من شیطون مثلا به ذات بودم، مثلا سر تا پا انرژی و مثلا جوش و خروش بودم. اون مثلا یه مقدار اون موقع من یادم مثلا دوست پسر میگرف اینا مثلا در این حد بود، ولی من هیچ وقت مثلا اینجوری تو این خطا نرفتم، مثلا دوست میشدم گاهن ولی اصلا اینطور نشده که مثلا انراف بده کنم یا مثلا با یکی خیلی قاطی بشم، یعنی خودم قشنگ میکشیدم کنار. البته خب شرایط ایران هم موقع یه جوری بودش که اصلا اینجور چیزا اصلا تابو بود، یعنی واقعا یه جوری تابو به حساب نیومد، کسی سمتش نمیرفت. منم اونجوری مثلا ایشونم من مثلا خیلی چون آزادی طلب بودم و دوست داشتم استقلال خودم داشته باشم، دوست داشتم با ایشون بگردم مثلا همه چی رو تست کنم، یه جوری بهتون بگم ماجراجو بودم، همه چی رو دوست داشتم تست کنم. خب. ولی هیچ وقت میگم حد خودم رو مثلا همیشه حد خودم رعایت کردم، خیلی بچه عاقلی بودم. عاقل بودی ولی از 29 سالگی تا 36 سالگی عاقل نبودی، 36 سالگی هم تا الان سال گذشته زیاد عاقل نبودی. تصمیمای دو... نه بحث اتفاقا الان فکر میکنم احساس میکنم از خیلی تو ایران وضعم بهتر، به خاطر اینکه الان اونایی که ازدواج کردن دارم میبینم همشون دچار زندگی های بسیار مثلا با بحران های زیاد، مثلا دچار طلاق، مثلا اختلاف های زیاد، نسبت به اونا احساس میکنم یه جور جلو هم شاید. ولی چجوری جلوی؟ گوش کن، چرا داره مکانیزم دفاعی تو اومده جلوت و داره گولت میزنه؟ من با شما صحبت کردم که اون 7 سال تقریبا 7 سال از زندگی تو پای یه مردی گذاشتی که فقط به تو قول ازدواج داده بود و تو انقدر مشتاق بودی که ازدواج کنی، همینی که میگی ازدواج کردن و ناجور زندگیشون و شرایطشون ناجوره، این مرد با شما این کار کرد. و دومی هم که همچنین دروغ و واقعا فاجعه بود. چجوری داری اینو میگی که حالا من وضعم بهتر متفاوتی ولی وضعم بهتر از اوناست که ازدواج کردن؟ این توجیه رو چجوری داری میگی؟ این خیلی مهمه. اگر تو نگاهت اینه، نگاهی نیست که بخوای عوض شی. ببینید من خودم اینو نمیگم از خودم، من که با این آقا دوبار آشنا شدم، ایشون به من میگفتش که تو وضعت از خیلی از من دستکم خیلی جلوتری، تو اگه بخوای مثلا فرض کن بخوای بری خارج، مشکلی جز این که خودتو ببری نداری، من الان بخوام برم بچه دارم، وابستگی دارم،
شما باز خیلی از این نظر جلوتری. من الان مثلا باز به من برگشت گفت من مثلا ازدواج کردم، ازدواجم اونجوری که میخواستم نبوده، یعنی باب میلم 100% نبوده، دچار مشکلاتی خب خیلی با من صمیمی شده بود، یعنی واقعا این احساسات رو واقعا داشت میگفت. و من هم که فکر میکردم که ایشون مثلا بالاخره اون چیز رضایتی که باید از زندگیش نداره و ایشون مثلا میخواست برای آلمان اقدام کنه، پذیرش داشت از اونجا، حتی با وکیلش رو من صحبت میکرد، من چندین بار مثلا دیدم که دارن صحبت میکنن و اینا. بعد شاید مالیش منطقه اوکی نشد، یعنی مثلا یه مقدار کم آورده چون میخواست بچهشم ببره، میگو من بچهمو نمیخوام اینجا تو ایران بذارم بزرگ شه. اوکی عزیزم، برگردیم به خودت، برگردیم به خودت. ده. مردی که به شما دروغ گفت، مردی که از شما سوء استفاده کرد، مردی که شما رو گول زد، 40 روز اومد کمکت کرد در یک کشور خارجی. کدوم کشور بودین؟ خب در یک کشور نمیدونم کدوم کشور بودی، کمکت کرد، حالا این مدل تو قبرس، حالا این مدل تو شده و به تو میگه تو از کسایی که ازدواج کردن خوشبختری، برای اینکه اگه من بخوام برم زن دارم بچه دارم و و و، من نمیگیرم تو رو، من نمیگیرم تو رو. یه آدمی که به تو دروغ گفته، یه آدمی که اومده از پیش تو رفته پیش خانوادهش، به تو هم نمیدونستی یا میدونستی خانواده داره، به تو گفته میخوام بیام با تو ازدواج کنم، همه دروغ و پوچه، به تو جواب نمیده. نه. تو داری اونو الگو میذاری؟ خانم دکتر به من نگفت من با تو ازدواج میکنم، گفت با تو میرم آلمان. گفت آره من اگه شرایطم جور بشه مالی اونجا هدفمه، اگه جور بشه خواستم برم با هم باشیم، اشکال اینجوری مثلا با تو باشی، حالا اصلا ازدواجم نه، با تو باشی. خب تو چجوری به این شخصی که این حرفا رو زد، خودش از لحاظ مالی مستقل نبود، خودش شرایطش درست نبود، خودش زن و بچه داشت، حالا اینو الگو گذاشتی که این به تو گفته که ببین تو کجایی، ببین تو کجایی؟ اینقدر من الگو نذاشتم خان دکتر، آخه دارم میبینم اشخاصی که چی رو داری میبینی؟ چی رو داری میبینی؟ همچین چیزی نیست، هر کس که ازدواج کرده بدبخت نیست، تو بدبختا رو میبینی، تو مردای خیانتکار رو جذب میکنی، تو مردهای دروغگو رو جذب میکنی، تو مردهایی که میخوان ازت سوء استفاده کنن جذب میکنی. تا زمانی که حس کنی میدونم من خیلی مستقلم، من بلدم، یعنی من عاجز نیستم مثل یه معتاد، تا زمانی که قبول نکنه عاجز ناتوانه، قدم اول هیچ کاری نمیتونه بکنی. تو اونجا گیر کردی نازنین، تو هیچی نمیدونی، تو هیچی نمیدونی، به این دلیل نمیدونی که گیر دو تا گرگ افتادی، گرگ سوم هم سر راه خواهد بود. تو واقعا یه آدم بسیار ساده خوشبینی، خوشبین با نیکبینی فرق داره، نیکبینی آگاهی داره، توجه داره، خردمنده، خوشبین ساده است، متوجه نیست. بعد هنوز اومدی آره آره این آقا گفته که دیگه نطخش اینه که آره اونا من ازدواج کردم، من سختمه برم، ولی تو راحتی. میخوای چیکار کنی تو زندگی؟ سوالت از من چیه الان؟ سوالت چیه؟ من میخوام ازت بپرسم یکی اینکه بگو ببینید، یکی اینکه میخوام اینم احساساتمو چجوری باید مدیریت کنم در رابطه با یه جنس مذاکره، و اینکه حس گفتین که حس حسادتی که به اون خانم داشتم، گفتین که حسرت گذشته نخورم و بهت یاد میدم که چجوری بتونم کنترل کنم. چه حسادت به چه خانومی؟ حس حسادت اون زنشه، چه حسی داری؟ تو به هر زنی حس حسادت میتونی داشت بشی، حسادتت از کودکیت میاد، برگرد با رابطه با برادرت میاد. داری میگی که استثناء میگذاشتن، حسودیم میشد، من نوشتم اینا رو، گوش کن، وقت دارم برات میگذارم که کمکت کنم. نخواه اینجا 30 جلسه تراپی نیستش که بری تو دفتر بشینی صحبت کنی، گوش کن، توجه کن، کاغذ مداد داشته باش، بنویس نازنین. حس حسادت از اون موقع میاد، با برادرت حسادت داشتی، استثناء میگذاشتن، پایینت میآوردن، حرمت به نفست رو خرد میکردن، دختری که بسیار عاقل و زرنگ میتونستی باشی، با عقل‌تر میتونستی باشی، داری مثل یه چراغ یه پر نفته قراره یه کبریتش بزنن، ولی تو چیکار داری میکنی؟ تو چیکار داری میکنی نازنین؟
پس تو اصلا حق نداری حس حسادت به نسبت به زن آقای که زنشه. مگه اصلا به یه زن دیگه حسادت میکنی یه زن و شوهر میبینی؟ خب آخه نه، ایشون به من اون چیزایی که گفته بود با اون چیزی که الان عمل کرده تناقض داره، بخاطر اون نه ایشون مزخرف گفته، ایشون مزخرف گفته، ایشون گول زده شما رو. شما آگاه نیستی که مرد چگونه میتونه زن رو گول بزنه، یا زن مرد رو میتونه گول بزنه، یا دوست میتونه گول بزنه و و و. متوجه نیستی؟ من خودم اصلا اینطور آدم نیستم. دقیقاً دقیقاً، چون نمیبینی بعد یاد بگیری صداقت. آره نمیدونم اشتباهه، ولی صداقت با ساده لوحی فرق داره. آنست بودن با نائیو بودن فرق داره. صداقت، اینتگریتی، تمامیت داشتن، حرف و عمل یکی بودن بسیار خوبه، بسیار عالیه. ولی تو یه تجربه داشتی تا 29 سالگیت، من نمیدونم چی شد از 21 تا 29 سالگیت. خب اون دورانیست که صمیمیت در برابر گوشه‌گیریه توی مرحله اریک اریکسون. اونجا چی کار کردی؟ 21 تا 29 سالگی چی کار کردی؟ 21 تا 29 سالگی همش درگیر درس و کنکور و نمیدونم کار و مشکلات دانشگاهی که تو اینجا داشتیم. یعنی واقعا یه دانشگاهی بودم که همه بچه ازش واقعا بعضی که فارغ التحصیل شدیم یا رفتن آلمان یا مثلا رفتن خارج از کشور، نمیدونم یکی رفت قبرس یکی رفت آلمان. یعنی واقعا دانشگاه اون خیلی سخت میگیره، ولی واقعا راندمانش اونجوری که باید نه. در واقع تئوریکال خیلی با ما کار کردم، اون دو عملی در واقع میتونم بگم هیچ. ولی خب مثلا من خودم بعد از اون رفتم توی محیط کار و مثلا پدرم من بود تو شرکتشون، من اونجای مقدار کار کردم یه 4-5 سال اونجا بودم. پدرتون چه کار میکنه؟ پدر من مهندس کامپیوتر است. در خانواده نسبتا مرفعی هم هستی درسته؟ بله. بله، چه رشته‌ای خوندی؟ خودم کامپیوتر خوندم، بعد آلمانی من الان میخوام امتحان تست رو بدم بر دانشگاه اقدام که بتونی بری احتمالا من در واقع آلمان. من در واقع میخواستم 4 سال پیش برم، بعد دیگه به خاطر اون داستانی که بهتون گفتم گفتم نه من ازدواج کنم. مامانم گفت مثلا ازدواج کنی بری بهتره. بعد منم دیدم مثلا این سر رو قرار گرفته دیگه، مثلا ایشون انتخاب کرده بودم. ولی واقعا اشتباهی بودش که ایشونو من راه دور نمیشناختم. یعنی واقعا زندگی بحثش خیلی پیچیده تر از اینه که آدم بخواد با تلفن و اینا. من فکر می‌کنم مثلا تلفنی با جوکی هم دیگه حل دیگه. یعنی مثلا خیلی نیاز به شناخت دقیق‌تر داشتم، متأسفانه سادگی کردم. اوکی. بحران هایی که در این دوره اتفاق میفته 21 تا 29 تا 40 سالگی در واقع انزوای عاطفی پیش میادش، تنهایی پیش میاد، گاهی افسردگی پیش میاد، گاهی از لحاظ روابط اجتماعی من خوب نیستم، من قادر نیستم انجام بدم، آیا یعنی این ضعفارم به وجود میاره، به خصوص حالا کنکور بوده، دانشگاه بوده، دانشگاه هم خوب نبوده، آیا این ویژگی ها رو داشتی، اینها رو هوا رو داشتی؟ خیلی خیلی به شدت افسردگی، به شدت دچار بحران‌های روحی، چون دانشگاه مثلا فشارهایی که مثلا خانواده می آوردن همگی باعث می شد مثلا واقعا از نظر روحی در و داغون می شدم. یادم که خیلی اذیت شدم اون موقع، خصوص تو سن 21 تا 29 سالگی. متاسفم عزیزم. اون موقع چه جور فشار برات می آوردن؟ مثلا مادرم هم دانشگاه ما یه جوری بود که خیلی سخت میگیره، بعد مثلا مادر پدر من فکر میکنم مثلا من کمکاری میکنم، در حالی که من واقعا مثلا آدمی بودم 4 صبح بیدار میشدم، 3 صبح بیدار میشدم گاهن برای امتحان، مثلا یه ماه قبل از امتحان واقعا اینطوری بودم، 3 صبح پا میشدم مثلا میشستم درس خوندن. اشکال از من خیلی نبود، سیستم مشکل داشت ساعت زیادی، ولی مثلا خانواده من فکر میکنم مثلا من کم کاری میکنم. من از این موضوع به شدت حرص میخوردم، یعنی واقعا داشتم خودم میکشتم. کم کاری هم نمیکردی؟ حق داری، کم کاری هم نمیکردی؟ کم کاری تو اون دوران نمیکردم، ولی کلا بچه بازیگوشی بودم، فکر میکردم مثلا من همش بازیگوشی میکنم، در که واقعا اون موقع اینطور نبود. من داشتم با تمام وجودم تلاش میکردم و تا شرط دانشگاه هم یه مقدار استاندارد نبود.
میتونم بگم. اوکی. مثلا میرفتیم امتحان میدادیم، یه باره همه مثلا میشدن زیر ده. میشه مگه؟ خب مگه یعنی من یه نفر که اینطور نبودم، همه مثلا بعد میبردن تو نمودار مثلا امتحان آزمون، نمودار مثلا بالا. آره خیلی سخت، متاسفم. خب الان میخوای چیکار کنی؟ الان گیرت چیه که چگونه با احساساتت باید بگین؟ بله، چجوری مدیریت کنم احساساتم در تو جنس مخالف، چگونه به خودم کار کنم که آدم مناسب به خودم جذب کنم. آها. قبل از اینکه آدم مناسبی رو به خودت جذب کنی، میدونی چی میخوام بگم؟ میخوام بگم خودت قرار مناسب بشی. چجوری مناسب میشی خودت؟ قبل از اینکه بخوای آدم مناسبی رو پیدا کنی که دیگه اون آدم ها نباشن، چجوری خودت میخواد عوض بشی، به نوع شایسته تر برسی، به نوع دیگه برسی، دیدت عوض شه، چجوری خودت میخوای این مرحله رو عوض کنی، مرحله نیازمند و ناتوانی و وابستگی و حسادت و چسبندگی و اشتباه اطمینان کردن، چگونه میخوای عوض شی؟ به من بگو، تو باید به من بگی. من کلا خودم هیچ وقت آدم حسودی نمیدونستم، ولی وقتی حالا چگونه میخوای عوض شی؟ کاری ندارم، چگونه میخوای عوض شی؟ چگونه میخوام عوض شم؟ من فکر میکنم بهترین کار اینه که آدم خودش رو ارتقا بده، در نظر علمی، رشد فکری، مثلا به توانمندی خودش بیشتر باور کنه و خودش رو از این نظر بالا بکشه و در کنارش از نظر اخلاقی و اینا رو خودش کار کنه، به مرور میشه آدم مناسبش هم جذب کنه. من حتی خودم اینه، ولی خب باز اوکی، درست میگی. من میخوام تعادل خودم رو حفظ کنم. خب فقط رفتن و درس خوندن و مدرک گرفتن نیست، متوجه هستی؟ فقط درس خوندن و مدرک نیستش، اینه که قدر اون ارزش به خود رو بدونم، قدر وجود خودم رو بدونم. میدونی؟ همجوری که گفتم، تو مثل یه چراغ پر از نفتی که یه کبریت میخواد. خب بله. تو میتونی خیلی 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 آگاهانه رو خودت کار بکنی. وقتی میگم قدر وجود خودت رو بدونی، ارزش برای خودت قائل شی، یعنی چی کار کنی نازنین؟ اینو واقعا نمیدونم. نمیدونی؟ یعنی مثلا روی مثلا چارچوبی که دارم اصرار کنم و هیچ اصراری نداره. یادمان باشد اگر خاطرمان تنها ماند، یادمان باشد اگر خاطرمان تنها مان، طلب عشق زهر بی سر و پایی نکنیم. آویزان نشی برای عشق برادر، مادر، پدر، رفیق، دوست، مرد. نه، تو انقدر پر از عشق هستی که وقتی که این عشق رو داری، اصلا دیگه لازم نیستش که نیازی نداری از کسی بگیری، خودت پری. متوجهی؟ پس اگر خودت پوری، من این رو تجربه کردم، یعنی که میفرمایین تجربه کردم همین دو سه ماه پیش. من پدرم بودم ایران نبودم، رفتم شو برادرم خارج از کشور. من قشنگ برای خودم یه سه ماه، دو ماه قشنگ تنها بودم و اتفاقا مثلا خیلی کار من خوب پیش میبرد، مثلا تو همه چه موکی بودم. حالا خب ما از خاندره یه مورد وقتی داریم، مثلا بودیم با مونم یه مورد بگیرم، مثلا تماس میگیرم صحبت کردیم، ولی واقعا همه چه مون تونستم به خوبی اداره کنم. خب پس تو قادری، پس بنویس من قادرم از عهده کارهام بر بیام و من قادرم از عهده کارام بر بیام، توانا هستم و خرد دارم در مورد رابطه با کسی، چه کسی رو انتخاب کنم. و حتما در این مورد مشاوره بگیر اگر کسی رو خواستی انتخاب کنی. آدم مناسب. آره، اگه خواستی میگه آدم مناسب، خودت که مناسب میشی، خودت که وضع دوز میشه. ولی خاصی رو خواستی انتخاب کنی، چی کار میکنی؟ اول خودت رو خودت کار میکنی، توانایی خودت رو میبینی، خودت رو میشناسی، نیازهای خودت رو میبینی
بعد کسی رو که انتخاب میکنی میخوای ببینی که از لحاظ اجتماعی، اقتصادی، سن، مذهبی، سیاسی، باورها، انتخاب محل زندگی، تحصیلات، ثروت، همه چیز به هم میخورید یا نه. خب یه دفعه نمیری تو آغوش یه نفر که اومده تو رو نجات بده، کمکت کنه 30-40 روز. آقایی برای چی اومده اینقدر تو کمک کنه؟ دیدی که نتیجهش چی بود؟ بدون که کسی که میخواد به تو کمک کنه نظرش چیه، چی از تو میخواد. نمیگم بدبین باش، واقع‌بین باش، حواست باشه، توجه کن. و هیچ نوع رابطه فیزیکی با هیچ مردی ایجاد نکن تا حسابی اقلا 6-7 ماه بشناسی. متوجه هستین؟ اگر نموند نمونه. هیچ پولی نده، هیچ خرجی نکن. لزومی نداره که برای خواستگار، گفتی قرار بود خواستگار من باشه، برای خواستگار گرفتن لازم نیستش که پول خرج کنی. نه من پول ندارم خواستگارم بشه. من همینطوری من خیلی به انسانیت اعتقاد دارم و دوست داشتم بهش کمک کنم. تو میدیدم مثلا توی کشور سوئد مثلا ایشون تغذیه درستاوی نداره و واقعا دلم میسوخت. این حقیقت هم میگه دلسوختیت هم همونه، دلسوختنت هم همونه. در میادش از نوعی که از یک سالگی اعتماد برعکس اعتماد نداشتن، در اون سال آسیب دیدی. چرا باید دلت بسوزه؟ برای چی دلت بسوزه؟ یه انسان، یه مرد، دلت هم سوخت، نتیجه هم دیدی که چقدر پولت هم خورد. دل سوختن نداره. دل سوختن دلش آدم اول بر خودش میسوزه. بعدم گفتی به من یادم قول ازدواج داده بود، خواستگاری اومده بود. ببین پس نگو به من، خودت به خودت باید راست بگی. درست عزیز دلم، من که با تو نظری ندارم، نه میشناسم نه دیدم نه چیزی، فقط هدفم اینه که کمکت کنم و دخترای دیگه. میدونم. آره گلم. درست. آره قربونتون برم. برای همین میخوام چیکار کنی؟ درست. استقلال داشته باشی؟ کار میکنی الان؟ خان دکتر کارم از تقلق الان بیشتر تمرکزم اون امتحانیه که میخوام بدم، ولی خب قصدم اینه که حالا اگه ایران باشم کارم بیشتر از این توسعه بدم. اوکی چه کاری میکردی؟ یه چند سالی که توی شرکت کامپیوتر کار میکردم. بعدش الان یه چند وقتیه که استاد زبان آلمانی هستم. باریکلا باریکلا. پس آلمانم راحت میتونی بری؟ به عنوان دانشجو میتونی بری؟ من 3-4 سال پیش مدرک B2 آلمانی زبان گوته رو داشتم، ولی الان متاسفانه چون اکسپایر شده باید دوباره مثلا برای تست آف و اینا دارم خودم آماده میکنم. آفرین. بدم همین تو این یک دو ماه میدمش. آفرین. پس هدف بگذار، بنویس در این یکی دو ماه، نه در یک ماه و نیم آینده هر روز انقدر مطالعه میکنم، تستمو در این تاریخ میدم و برای ویزا بعد اقدام کنی. میدونی ویزای دانشجویی میتونی بگیری برای آلمان؟ بله بله. خب خرجم داره؟ آره یه پول زیادی هم میخواد. از اون ور شکایت کردیم که اون پول بیاد، بابا اینا هم گفتن حالا کمکت میکنیم تا اونجا که بشه. یعنی یه نفر بخواد این پول بگیره این کار رو بر تو بکنه؟ الو الو. یعنی قطع میشه وصل میشه، یک نفر داره وصل میشه. توجه کنین، بارها دیدم چه ویزای دانشجو ایران چه آمریکا، اون وکیله که گفتیم شکایت کرد. نمیشنومتون. نشنیدم نازنین، نشنیدم. صدا قطع میشه نازنین، داره ریکانکت میشه و میگیرن و کاری هم نمی کنن. وقت ما تموم شده نازنین، من باید خداحافظی کنم ازتون. الو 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 میشنومت، سری بگو نازنین. اوکی خب مواظب خودتون باشین عزیز دلم. خودت هم میتونی اپلای کنی برای ویزا، خودت هم میتونی اپلای کنی. آره خودم میخوام. آره. خودم میخوام انجام بدم. آفرین. برای اینکه خیلی ها پول میگیرن، خیلی ها پول میگیرن و نمیتونن کاری بکنن. اوکی عزیزم مواظب خودتون باشین. بله بله ممنونم ازتون، مواظب خودتون باشین. خدا نگهدار. ای جانم موفق باشین، خبر بدین، خبرهای خوب رو به من بدین.
خب من دیگه وقت ندارم خطی جواب بدم، فقط خواستم بگم دکتر مرجان آصفی که ایشون ادمین من هستن، دکترها در نانو گرفتن و فوق دکترام از دانشگاه بسیار خوبی قراره بگیرن، تلفنشون رو میدم که تدریس خصوصی میکنن فیزیک و شیمی و خیلی کارهای دیگه، حتما تماس بگیرید. من تلفنشون رو هم الان خطا اومدن، باز وقت ندارم جواب بدم. 336-47-87-208 336-47-87-208 و متاسفانه وقت تلفن ندارم، فقط سلامی عرض میکنم خدمتشون، تلفنشون قطع شد دیدم، و میگم که هفته دیگه حتما با من تماس بگیرن و امیدوارم یادتون باشه اون چه که اتفاق میفته. سلام عزیزم، ببخشین قطع شد دیگه، الان وقت نیست صحبت کنیم، وقت دیگه ای رو بهتون میدم، باشه؟ بله باشه. خواهش میکنم، خوب باشین. خواهش میکنم. یادمون باشه که کسی رو که میخوایم تغییر بدیم، هیچ کس تغییر پذیر نیست جز خودمون. وقتی میگه من برم یه آدم مناسبی پیدا کنم، خودم مناسب باشم، یه آدمی رو پیدا کنم اینجوری باشه که باهاش دوست شم، خودم باید اینطوری بشم، چیزی رو که من ندارم به کسی بدم، از کسی دیگه ای نمیتونم بگیرم. تمام زندگی بر اصل همین موضوع هستش. اونجایی که میگیم که محکم وای میسیم، من استقلال داشتم، من این کارو کردم، دیگه اون اشتباهمون رو نگاه نمیکنیم، نمیبینیم که چه چیزهایی بوده که من اشتباه کردم و این مکانیزم دفاعی ما، دیفنس مکانیزم، به ما یاد میده، کمک میکنه که حالا تو همه کار میتونی بکنی، اینجوری بهتره، تو راحت تری. نه، ما قراره رو خودمون کار کنیم، تغییر کوچیک نکنیم، تحول کنیم. وقتی رو خودمون کار کردیم و به جای رسیدیم که خودمون قلبا از خودمون راضی بودیم، بدونیم میتونیم جهان هستی اطرافیانمون دنیا رو عوض کنیم. فقط گوهر وجود خودمون باید عوض شه. سپاس فراوان از تلفناتون، پوزش میطلبم که نشد همه رو جواب بدم. سپاس فراوان از اتاق فرمان، تا هفته دیگه، خدا نگهدار. به آدرس 5650 رسیدا بلوار در شهر تارزانا، تارزانا ریهابیلیتیشن سنتر، آماده پذیرایی و نگهداری از سالمندان عزیز شما با کادر فارسی زبان به طور شبانه روزی می باشد. 818-881-4261. دکتر شیرین نوروی، روانشناس بالینی، در این مرکز نیز یار سالمندان عزیز شما می باشند. و فقط میخوام با من دکتر شیرین نوروی، روانشناس بالینی، در برنامه زنده ساعت 12 ظهر به وقت لس آنجلس از شبکه جهانی تلویزیون امید ایران همراه باشید. در این برنامه آماده پرسش های شما در رابطه با خود، همسر، فرزندان، اطرافیان و غیره هستم. تکرار برنامه ساعت 8 شب به وقت لس آنجلس و یک شنبه ساعت 10 صبح میباشد.